من آرزوام و امروز برک داریم. این برک با برک‌های دیگه فرق داره چون به روش اصل استانبول درست میشه. البته مواد داخلش رو میتونید هر چیزی که دوست دارید برید. منم مواد داخلش رو به ذائقه خودم ریختم. پس بریم سراغش. خب اول از همه 500 گرم پیاز و نگینی خورد میکنیم و سرخ میکنیم. حالا حدود 550 گرم گوشت رو به پیاز اضافه میکنیم و درش رو میذاریم تا همراه با سرخ شدن بپزه. بعد از اینکه یکم تفت خورد 300 گرم قارچ خورد شده رو بهش اضافه میکنیم و مجدد درش رو میذاریم تا با آب قارچ گوشت هم بپزه. هر چند دقیقه درش رو برمیداریم و هم میزنیم و مجدد میذاریم. بعد از اینکه قارچ و گوشتمون خوب تفت خورد بهش مقداری زردچوبه، نمک، آویشه، فلفل قرمز و پودر سیر میزنیم. یه مقدار تفتش میدیم و از رو گاز برمیداریم. من نصف موادمو جدا میکنم چون میخوام به نصف دیگهش رب بزنم و چند طعمو تست کنم. باقی مونده مواد رو دوباره میذارم روی گاز. بهش 2 قاشق رب اضافه میکنم و یه مقدار تفتش میدم تا رنگ رب عوض بشه. حالا توی یک کاسه یه تخم مرغ رو میزنم تا یکم کف کنه. بهش 3 قاشق ماست اضافه میکنم و به خوبی هم میزنم. بعد 1/4 لیوان شیر رو میریزم توش و مجدد هم میزنم تا خوب قاطی شن. فقط یادتون باشه این مواد رو از قبل بذارین بیرون از یخچال تا به دمای محیط برسن و بعد با هم قاطیشون کنیم. حالا 1/4 لیوان روغن اضافه میکنم و اینم به خوبی هم میزنم. این موادی که من دارم درست میکنم مواد برک اصل ترکیه است. شما اگه اینا رو دوست ندارید میتونید هر کدوم از اینا رو به تنهایی بزنید. تخم مرغ یا حتی آب، شیر یا ماست، هر کدوم از اینا رو به خمیرتون بزنید باعث نرم شدن خمیرتون میشه. من به ذائقه خودم به این مواد یکم ادویه هم میزنم. آویشه، فلفل قرمز، نمک و پودر سیر و قاطیشون میکنم. من بسته خمیر یوفکا رو 20 دقیقه قبل گذاشتم بیرون تا به دمای اتاق برسه. حالا یه دونش رو میذارم روی تخته و به موادمون آغشته میکنم. واسه اینکه بتونین راحت تر بلندش کنین لبه هاشو زیاد نزنین. حالا که طرفش رو که زدیم برش میگردونیم و اون طرفش هم میزنیم. یه مقدار از مواد گوشت و قارچمون رو میریزم روش. حالا یکم جعفری و یکم پنیر پیتزا. حالا از کنارها تاش میکنیم و از بالا به سمت پایین. اصلا عجله نکنین، خیلی آروم تا بزنید تا خمیرتون پاره نشه یا حداقل کمتر پاره شه. بعد میچینم توی سینی فرم. سعی کنین خمیرتون رو دونه دونه در بیارین و بهش مواد بزنین و روی اون یکی ها رو بپوشونین چون بهشون هوا بخوره خشک میشن. حالا میخوام چند تا برک گوشت بدون رب درست کنم. تو چند تاش پنیر و جعفری میریزم و تو چند تاش هم نمیریزم تا طعمای متفاوت رو امتحان کنیم. بعد از اینکه چیدمشون توی سینی فر یه زرده تخم مرغ یکم میزنم و با فرشه روی برکامون میمالم. و در آخر روشون یکم کنجد میریزم.
حالا بورکامو میذارم توی طبقه فر از قبل گرم شده روی دمای 200 درجه حدود 20 تا 25 دقیقه بمونه. و در آخر اگه دوست داشتین خیلی کم شعله بالای فرتون رو روشن کنین تا روش هم خوب ترد بشه. امیدوارم که درستش کنید و کلی لذتشو ببرید. نوش جونتون. خب من بورکا رو خوردم، خیلی خوشمزه بود، خیلی لذت بردم. هم بورک با ربمون هم بدون ربمون فوق‌العاده، ولی به نظر من بدون ربش خوشمزه تر بود چون بیشتر طعم بورک رو احساس می‌کردم و یه مزه متفاوت از غذاهای روزانه میداد. حالا این برمیگرده به ذائقه خودتون، شما میتونید جفتش رو درست کنید و امتحان کنید. لطفاً آرزو تایم رو فالو کنید توی آپارات، اینستاگرام، یوتیوب.